از حضور گسترده بمب افکن‌های آمریکایی در منطقه خاورمیانه و اروپا تا پروازهای سوخت‌رسان، احتمال حمله به برخی مناطق روسیه، احتمال جابجایی ناوگان دریایی آمریکا و بسیاری اخبار دیگر در بخش روایت روز. این بخش روایت روز رو وقتی خدمتتون تقدیم میکنم که اخبار خیلی مهمی داشته باشیم و نمیشه و نشده یا امکانش نبوده که در کانال تلگرامی یا کانال‌های دیگه بارگذاری کنم. درسته نصف شب هم هست، اما چون اخبار مهمه این بخش رو با هم دیگه نگاه میکنیم. پیشنهاد میکنم تا انتها حتما با ما همراه باشید. به نام خدا. سلام عرض ادب و احترام دارم خدمت شما دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال شهر خورشید. میلاد رضایی هستم و با بخش زیادی از تحولات مهم دنیا در خدمت شما عزیزان هستیم. اخبار بسیار مهمی داره میرسه، خصوصا در بخش حمله آمریکا به ایران، حمله احتمالی آمریکا به ایران و تغییراتی که در منطقه داره انجام میشه. در تحلیل‌های یکی دو روزه خدمتتون عرض کردم که حمله احتمالی آمریکا به ایران شانس وقوع اون کمتر از حمله در زمان قبل از راهپیمایی 22 بهمنه. یعنی حضور گسترده مردم باعث شد اینها دچار تردید زیادی بشن. اصل نیرویی که اینها نیاز دارن برای شکست ایران که خودشون میگن البته در داخل ایران، یعنی اینها میگن چون ما نیروی زمینی نداریم باید جماعتی مزدور در داخل داشته باشیم که اینها رو بفرستیم سراغ مکانهای خاص، حالا اونجا رو بگیرن، آسیب بزنن که ما بتونیم پشتیبانی هوایی داشته باشیم و ایران جواب نده. خب که ایران دستگیری‌های زیادی شروع کرده. اینها تو پنجشنبه جمعه کذایی لیدرهای اسرائیلی بودن در جریان این اتفاقات که مردم رو تحریک میکردن و ابری صحبت میکردن، فیلمش هست و چیزای دیگه. خب حالا در کنار اون ما شاهد یه سری اتفاقات هستیم، خصوصا 48 ساعت گذشته. اول اینکه توی یک ماه گذشته، در مدت یک ماه گذشته تعداد زیادی سوخت‌رسان هوایی وارد منطقه ما شدن. در 48 ساعت گذشته تعداد زیادی از سوخت‌رسان‌های هوایی آمریکا و ناتو، یعنی تانکرهای هوایی، از منطقه آمریکا وارد منطقه اروپا شدند. از اروپای غربی وارد منطقه اروپای شرقی شدند. از اروپا تا منطقه خاورمیانه پخش شدند. این یعنی چی؟ این یعنی که آمریکا برنامه‌ش اینه که اگر بخواد حمله کنه ناوگان دریایی خودش رو زیاد جلو نمیتونه بیاره. یعنی میگه ناوها عقب باید بایستن، فاصله 1500 کیلومتری نسبت به آسمان ایران حداقل، و جنگنده‌هایی که از این ناو بلند میشن برای که بیان بمباران کنن نیاز به سوخت‌رسانی هوایی دارن که اونم حالا یه مسئله جدایی، یعنی باید مطمئن بشن نیروی هوایی ایران فلج میشه، چون این زمان سوخت‌رسانی هواپیما باید در ارتفاع یه کمی پایین‌تر و شرایط سرعت کمتری باشه بتونه سوخت بزنه و یه دسته میان کنار یه تانکر میایستن دیگه. این باعث میشه موقعیتشون خیلی خطرناک بشه و آسیب پذیر باشن. باید خیالشون راحت بشه که نیروی هوایی ایران فلج شده، که اینم حالا بحث جدی داره. خب این سوخت‌رسان‌ها امروز خبرش اومد که همراه با بمب افکن‌های زیادی وارد شدن. ببینید وقتی که شما کشور پدافند داشته باشه، عملاً ورود بمب افکن به این کشور یعنی خودکشی، مگر که تمام پدافند رو بزنی. که این برمیگرده تایید میکنه فرضیه حمله گسترده اولیه رو که در یه تحلیل قبل‌تر صحبت کردم. نمیدونم این اول پخش بشه یا اون تحلیل. به هر حال تو اون تحلیل گفتم استعداد پرواز 700 جنگنده برای حمله اولیه به ایران وجود داره، غیر از اون 200 تا موشک کروز، حالا شاید هم خیلی بیشتر از اینها باشه، توی موج حمله اولیه هست و این حملات میخواد ادامه پیدا کنه توسط آمریکایی‌ها. خب ایران تهدید کرده، خیلی چیزایی هست حالا در موردش صحبت میکنیم، از جمله اینکه پایگاه‌هات رو میزنم، کشورهای عربی زده خواهد شد، تنگه هرمز بسته میشه و بعد ناوت غرق میکنه. این بدترین بلایی که ممکنه سر آمریکا بیاد. باید ببینیم که چه پیش میاد، یا حمله میکنن یا نه، که تو اون تحلیل توضیح دادم. بریم حالا سراغ اخبار مهم. ببینید مهمترین چیزی که ممکنه ایران ازش آسیب ببینه نه حمله هوایی یکپارچه سنگینه، نه موشک‌هاشونه، نه حتی توپخانه‌های کشتی‌هاشونه که بگیم حتی بیان لب ساحل، اصلا اینا نیست. مهمترین چیزی که میتونه به ایران آسیب بزنه بمب‌های سنگرشکن سنگین اینها هست که جدیداً گفتن بمب‌های هسته‌ای رافیتی و بمب‌های EMP که همون بمب‌های الکترومغناطیس هستن استفاده قراره بشه. این بمب‌ها میتونه سطح حرارت رو به شدت ببره بالا، سطح تخریب رو خیلی گسترده کنه. خب
موج‌های الکترومغناطیسی میفرسته، میتونه رادارها رو از کار بندازه. بحث اینه که از بمب سنگرشکن هسته‌ای که به صورت بمب‌های هسته‌ای تاکتیکی و در قالب سنگرشکن قراره استفاده شه، تا این بمب‌های حالا ای MRR و اون بمب‌های EMP، اینها میتونن شبکه راداری ایران رو فلج کنن. شبکه راداری که چین و روسیه در منطقه خلیج فارس آوردن رو تحت شعاع قرار بدن و نقطه کور در آسمان ایران ایجاد کنن که از آسمان آسیای مرکزی و غرب ایران وارد بشن و بتونن بمباران کنن برن. بمب‌های هسته‌ای سنگرشکن برای زدن نیروگاه‌ها نیست، برای زدن نقاط خاص مثلا فوردو، چیزایی که زیر زمین شهر موشکی، چیزایی مثل اون داره استفاده میشه و استفاده خواهد شد. ایران باید فکر به حال اینها بکنه. یعنی اگر فقط ما این اخلاق بدی که داریم همش باید منتظر باشیم اولین نفر نباشیم اونها بیان بزنن ما باید تحمل کنیم، این هزینه ها رو داره دیگه. میگه ما شروع کننده جنگ نیستیم، پس باید هزینه حمله اول بپذیریم. خب این هزینه سنگینی برام با در این حمله آمریکا خواهد داشت. میشه جلوشو گرفت؟ بله، راههای زیادی هست که الان جاش نیست بگیم. در خبر دیگری که اعلام شده در باند HF GCS، آره، این باندی است که دستگاه‌های نظامی آمریکا برای ارتباط با همدیگه بخش‌های نظامی استفاده می‌کنن. ترافیک شدیدی در 12 ساعت گذشته وجود داشته. پیام‌های خاص EAM مشاهده نشده، یعنی پیام‌های نقطه حمله. مثلا شما می‌خوای به یک کشتی به صورت کد نقطه بدی که این موشک‌هاش اونجا رو شلیک کنه. این پیام‌ها رو توی این قالب کدها میدادن که این هنوز ارسال نشده، اما پیام‌های زیادی بابت هراس شدن با هماهنگ شدن جنگ افزارها مثل ناو هواپیمابر یا چیزای دیگه به صورت رمز فرستاده شده. چون اینها وقتی بخواد عملیات خیلی خاصی باشه از بیسیم یا تلفن ماهواره استفاده نمیشه، خطر لو رفتن داره. این از این پیام‌های رمزگذاری شده خاص در بخش دستگاه‌های نظامی استفاده میشه که به صورت سیستماتیک دستگاه‌های مختلف اونو میگیرن. یک جنگنده F4 ایرانی هم در غرب ایران مثل که سقوط کرده. البته میگن جنگنده آموزشی بوده، یعنی پرواز آموزشی بوده و خلبان شهید شده و خلبان دوم با چتر پریده پایین. یکی شهید شده، یکی شهید پایین. متاسفانه از زمان حسن روحانی و وزیر دفاع وقتش ما ضربه زیادی تو این بخش خوردیم. یعنی این جنگنده‌ای قرار بود بیاد سقوسی مثلا به تعداد زیاد که حالا این جنگنده‌های آمریکایی بازنشست بشن بعد از 50-60 سال، اما نذاشتن. حالا به دلایل مختلف بودجه رو نابود کردن. حسن روحانی میگه من به 2 تا سپاه یا ارتش پول نمیدم، یکی بشید، و از این مزخرفات خیانت زیادی کرد و الان نتیجهش رو داریم میبینیم. دوباره خبری که جدید اومده اینه که از پایگاه هوایی ویچیتا 5 تانکر یا هواپیمای سوقرسان وارد منطقه ما دارن میشن و پرواز کردن تا 24 ساعت آینده تو منطقه وجود دارن. یه خبری که خیلی سر و صدا کرده این بوده که در استان آذربایجان شرقی فرمانده سپاه اومده گفته که بعد از جنگ 12 روزه حداقل 100,000 نفر درخواست کردن که وارد بسیج بشن، غیر از اون بسیجیایی که قبلا بودن. خب چرا فرمانده اونجا باید به این حرفا بزنه؟ دلیلش هم به علت اینجوری بگیم بهتره. دلیلش اینه که قرار هست اگر حمله از سوی آمریکا انجام بشه، نیروهای تروریست مثل داعش یا چیزایی از اون دست از آذربایجان یا باکو وارد مرزهای ایران بشن و البته بخشی از مرزهای ترکیه. ببینید فریب نخورید که این دیوار بسته فلان، اینجوری نگید و تمام، نمیشه گفت تمام. 90% تسلیحاتی که در این آشوب‌ها از خارج وارد شده بود ساخت ترکیه بود. از کردستان عراق از اونور وارد مرزها شده بود. و اینی که الان میگن آقا 100,000 نفر اومده، افزایش 197 گردان بسیج ما داشتیم. خب پیام داره اونها میده که از همون نقطه اول که شما بخوایم وارد بشیم باتون درگیر بشیم. اینم بهتون بگم این سر و صدای زیادی داشته که رو رسانه‌های ترک زبان مخصوصا گفتن بعد از جنگ 12 روزه یعنی شهروندان آذری زبان ایران یا ترک‌های ایران بیشترین جذب رو در گردان‌های بسیج و گردان‌های نظامی داشتن به صورت داوطلبانه و اینو تو سر اردوغان زدن. گفتن که تو یه بار کودتا کردی، 800,000 نفر رو گرفتی، بدبخت کردی. ایران هم یه همچین شرایط کودتا مانندی داشت، حالا البته بهش حمله شده بود.
مردمش به جایی که بخوان درگیر چیزهایی مثل اون بازی‌های سیاسی بشن، سریعا وارد مراحل دفاع از کشور شدن و این چیزها پالسایی است که به دشمن میده و خیلی پیام خاصی واسهشون داره که اگر غلط اضافی بخواین کنین، مردم ایران وارد عمل میشن. یعنی عملاً بعد جنگ زمینی یا اون جنگ نیابتی زمینی با تروریست‌ها رو داره میذاره کنار. ترامپ اومده گفته که اوباما با افشای اطلاعات محرمانه و اعلام وجود بیگانگان فرازمینی اشتباه بزرگی مرتکب شده است. خودش گندش عالمو برداشته ها. این مردکی کثیف نجس گندش عالمو برداشته، اما بازم با وقاحت تمام جلو میره. خب یه خبر دیگه در مورد دوباره 6 تا تانکر کاسی 35 آر هست که از گردان ششم پایگاه هوایی مکدیل فلوریدا وارد پایگاه هوایی در فرودگاه بین‌المللی سوپی بلغارستان شدن. خب چرا این خبر مهمه؟ عرض کردم از اروپای غربی تا منطقه خاورمیانه اینها چیدن به صورت گسترده. یعنی تانکر سوخترسان گذاشتن که اگر حمله آمریکا آغاز بشه و اینها موفق بشن در موج اول حمله، اروپایی‌ها جنگنده‌هاشون در موج دوم وارد عمل بشن. خب راه طولانی که نمیتونن بیان که مگر سوختگیری‌های متعدد داشته باشن که اینجا این سوخترسان‌ها نیازه. و بعد از اروپایی‌ها اگر اونها هم موفق بودن، قطعاً جنگنده‌های کشورهای عربی که اون موقع به ایران خیانت میکنن وارد عمل میشه. عربستان، امارات، بحرین و این چیزا. اصلا فکر نکنین این جزیره کوچیک کاری نمیکنه. اینا اختیاری از خودشون ندارن، دست آمریکاست همه چیز. و خیلی براشون مهمه که این اتفاقات پشت سر هم بیفته. کوبا از ایران درخواست کرده که اگر آمریکا بخواد به من حمله کنه یا منو محاصره کنه، نیاز به سلاح ارزان دارم. چی گفته به نظر شما؟ بله، شاهد 136 درخواست شده که تعداد زیادی ما لازم داریم که اون بلایی که سر ونزوئلا اومد سر ما نیاد. و این قرار کوبا اینها رو بده دست نیروهاش که به صورت آتش به اختیار باشن. یعنی آمریکا نیاد بزنه زیر بغل رئیس جمهورش رو ببره و کشورش فلج بشه یا برگرده، بلکه اونها وارد عمل بشن و جنگ رو آغاز کنن. همزمان گروهی از جنگنده‌های F-16 وارد فضای اروپا دارن میشن، از اقیانوس اطلس دارن عبور میکنن. ببینید دوستان، واقعا بزرگترین لشکرکشی هوایی از طرف آمریکا داره انجام میشه. در جنگ خلیج فارس 1 و 2 آمریکایی‌ها فقط نبودن، اروپایی‌ها بودن، یعنی اعضای ناتو بودن، کشورهای مختلف، حتی اوکراینی‌ها حضور داشتن، نیرو زمینی فرستاده بودن. یعنی اون لشکرکشی 500,000 نفری حداقل برای جنگ خلیج فارس 2 که منجر به سقوط صدام شد 2003، اینها بخشش آمریکایی بودن، بخش زیادش از استرالیا، از همه جای دنیا نیرو جمع کرده بودن. الان صحبت اینجاست، بقیه وارد میدان نمیشن، میگن ما از ایران میترسیم مگر تو فلجش کنی. حتی انگلیس در ظاهر گفته من پایگاه دیگو گارسیا رو در اختیارت قرار نمیدم، ایران میاد میزنه. ببین ظاهرا، یعنی باطن که اینا اختیاری ندارن که بده یا نده، که اصلا مهم نیست. یعنی چی؟ یعنی اینکه پالس یا حمله اول خیلی مهمه برای آمریکا، یا نشون دهنده ادامت و پاسخ اول ایران فرماندهاش باید آماده بشن برای پاسخ اول که هر جوری هست سیلی اول رو جوری بزنن که طرف اروپایی تنش بلرزه. یعنی مقامات نظامی اروپا بفهمن چه خبره که نخوان غلطی اضافی کنن. آمریکا خودش عقب میره، ولی باید اون سیلی اول محکم بزنن. اگر نزنن طولانی میشه و هزینه زیاد میشه. روسیه اعلام کرده که یک حمله بی سابقه علیه ایران در حال آماده سازی است. امیدواریم که ایران مثلا جوانب رو رعایت کنه. خب خودت با چین باید بیای وسط و کارها رو جلو ببری. یعنی تو بخش حفاظت از منافع خودت یا منافع چین در کنار ایران. دوباره خبر 36 تا 72 ساعت آینده داره مطرح میشه که به ایران قرار حمله بشه. البته در 2 ماه گذشته چند بار این بازه زمانی معرفی شده بود. یعنی چند بار گفته بودن که ما یا آمریکایی‌ها در 36 ساعت آینده حتما حمله میکنیم، 72 ساعت میذاریم. اون زمان من خدمت دوستان عرض میکردم که احتمال حمله بالا هست، ولی هیچ وقت سعی نمیکردم بازه زمانی بگم. چرا این بار گفتم؟ چون این بار تسلیحات و جنگ افزاری که آورده خیلی متفاوت‌تر از اون گذشته است، کامل‌تره و نگه داشتن اینها هم هزینه امنیتی برای آمریکا داره، هم هزینه نظامی داره، هم از همه مهمتر
اگر ایران یه دفعه بخواد حمله پیش دستانه انجام بده، اینا بیچاره میشن. آبروشون که میره، جنگ افزارشون که میره، دیگه فاجعه میشه. چون ایران بخواد حمله پیش دستانه انجام بده، باید حمله سنگین باشه دیگه. یعنی عین الاسد باسی که نباید باشه 4 تا موشک بزنه تموم شه بره. باید جوری بزنه که به قول معروف ناوش هم دچار مشکل بشه، که اینو تو اون تحلیل من در مورد نوع عملیات ایران و اون جنگ افزارهایی که ایران داره و اون سلاحش این مقدار صحبت کردم. یه نکته آخرم خدمت دوستان بگم. بخشی از سربازهای آلمانی از اربیل عقب نشینی کردن و اینها منطقه رو دارن ترک میکنن. نکته آخر در مورد سوریه هست. دواعش در سوریه آزاد شدن، عفو عمومی اعلام شده. اینا گفتن 24 ساعت وقت دارید برید زن و بچه‌تون رو ببینید، روبوسی کنید، برگردید که بعد برید جای دیگه جهاد کنید. آمریکا گفته من تا 1.5 ماه آینده، حداکثر 2 ماه آینده سوریه رو ترک میکنم، خارج میشم. خروج آمریکا از سوریه یعنی که دو حالت داره: یا سوریه کاملا مثلا یه دولت قوی اومده سر جایی که دستشونه آمریکاست، که ظاهرا اینجوری نیست، یعنی جولانی اون قدرت رو نداره. دلیل دومش اینه که قرار چیز بشه، مرکز یه سری اتفاقات بشه که نمیشه جمعش کرد. یعنی یه موجی از آتش شده، نمیدونم جنگ و درگیری راه بیفته که اگر آمریکایی‌ها اونجا باشن هزینه زیادی میدن. حالا اگر هم آمریکایی‌ها خارج بشن، بعد برمیگردن، یعنی دائمی نیست. اینم گوشه ذهنتون داشته باشه. منابع نفت سوریه تعیین کننده یه سری اتفاقات بسیار مهم تو منطقه ماست، به شرطی که حمله آمریکا به ایران یا منتفی بشه یا تموم بشه، نتیجهش مشخص شه. اگر آمریکا شکست بخوره یا اصلا حمله آغاز نشه، سوریه میشه مرکز کل بحران منطقه ما و ترکیه برای سوخت و نفتی که در سوریه است لحظه شماری داره میکنه. زیر نفت آمریکا بلند میشه میره ونزوئلا، اگر ندیدید ببینید. یه شیشه نفت برمی‌داره بوس میکنه میذاره بالای سرش، انگار چیز جام جهانی برده. اینقدر اینها تو کف نفت ونزوئلا بودن. و این گفته نفت ایران هم خیلی خوبه. حساب کن اگر برسه ایران سجده میکنه در مقابل نفت ایران که کور خونده. این بحث رو خدمتتون عرض کردم که بدونید اینها برای اینکه انرژیشون تامین بشه هر کاری میکنن. از طرف دیگه نقطه ضعفشون همین انرژی است. درسته ونزوئلا رو گرفته، میتونه بازارهای جهانی مدیریت کنه، یه حدی قیمت رو بپذیره، قیمت بالا بره، چین و روسیه ضرر میکنن. البته روسیه نه، چین و اروپایی ها. اما از یه جایی به بعد اگر نتونه کنترل کنه، خودش کمرش میشکنه. یعنی تولید کننده نفت گران میشه که مصرف کننده اصلیش خودشه و به جای دیگه نمیتونه صادر کنه که فقط پول بگیره. حالا نفت ونزوئلا هست، میگم یه مدتی این مصرف زیاد باعث میشه روند تقاضا و خواست نفت عوض بشه، جریانش تغییر کنه، بازارها تغییر کنن. حالا یه سری شرکت ها نمیخرن نفت به چین، مثلا میرسه به چینی ها میخرن. مثال عرض کردم. یعنی بازی آمریکا کامل به هم ریخته میشه. بحثش خیلی مفصله، ان شاء الله توی بخش دیگه صحبت میکنم. خواستم چند تا خبر مهم رو بهتون بگم. یادتون باشه حمله آمریکا 100% نیست دیگه، مثل قبل نیست ما بگیم حتما اینا حمله میکنن. اینقدر کشور ایران قدرتمند هست که بتونه بازی رو تغییر بده. فقط پاس ضعف نباید فرستاده بشه، مثل این مذاکرات مسخره‌ای که داره انجام میشه. در کل اینو گوشه ذهنتون داشته باشید. حمله اگر انجام بشه مثل یه سکه دو رو داره. روی دوم اون برکات زیادی برای ایران خواهد داشت، هرچند که روی اول خسارات و هزینه و شهدای زیادی است. اما روی دوم اگر ایران پیروز ماجرا باشه، خیلی چیزها تغییر میکنه. هر جا هستی در پناه خدا باشید. ببخشید صدام گرفتم، از ساعت 11 لایو بودیم و الان هم ساعت دیگه 4 صبح. ان شاءالله که هر جا هستی در پناه خدا باشید. یا علی، خداحافظ.